به نام خدا. در نظر دارم که در طی یک سری از جلسات مقاله‌ای رو که آماده کردم رو خدمتتون بخونم و در ابتدای ارائه‌مون توضیحاتی بدم. امکان داره در حین قرائت و خوندن مقاله هم توضیحات تکمیلی رو مطرح بکنم و در نهایت هم در هر جلسه جمع‌بندی خواهیم داشت در مورد مطالبی که ارائه کردیم. اولین مقاله‌ای رو که ارائه کردم برای شما عنوانش هست تفاوت مقام شنیدن و گفتن. خب متن مقاله رو با هم مرور کنیم. تفاوت مقام شنیدن و گفتن. هر ممکن الوجودی رابط بین فضای بیشکل و فضای شکلی است. این رابطه کمینه و بیشینه ای دارد. ممکن الوجود بیان ممکن الوجد است. وجد حالت دریافت است. میزان دریافت و ادراک حد رابطه بین بیشکلی و باشکلی را تعیین می کند. آدمی که ممکن الوجود است از بیشکل وجد دارد و در فضای شکلی نمایش دارد. مقام شنیدن مقام وجد، مقام دریافت و ادراک است. مقام گفتن مقام بیان و ابراز ادراک است. تمرکز در مقام شنیدن و گفتن آن دو را از وضع غیر فعال به درجه از فعال بودن میرساند. در این حال میزان دریافت و ادراک ارتقا می‌یابد و بیان شکلی آدمی دگرگون می‌شود. بنابراین مقام شنیدن مقام الهام است و مقام گفتن مقام نبوت و رسالت است. اگر بخوام شما رو وارد فضای بحث بکنم باید بگم که همه مواردی که در اطراف خودمون میبینیم، از انسان‌ها، از رودخانه‌ها، کوه‌ها، پدیده‌های مختلف رو من به عنوان یک ممکن الوجود در مقاله مطرح میکنم و مقصودم از انتخاب این کلمه ممکن الوجود به معنی خاص خود این کلمه برمیگرده. وجود از 3 حرف است: واو، جیم و دال. و وقتی میگیم وجود یعنی ادراک. وقتی میگیم وجده یعنی او یافت، او ادراک کرد. بنابراین هر کجا که چه در این مقاله یا در مقاله بعدی من از کلمه ممکن الوجود استفاده میکنم، اشاره‌ای که روی اون تمرکز دارم اشاره به مسئله امکان درک هست و کلمه امکان رو هم بد نیست که همین الان بهش یک نگاهی بندازیم. به معنای دارا بودن. میدونید که ما این کلمه رو به صورتهای مختلف استفاده میکنیم، مثلا مثل کلمه تمکین کردن، تمکن، امکان. این کلمات رو حتما دیدید که به کار میبریم. کنار هم قرار گرفتن این دوتا وقتی میگیم ممکن الوجود در مقالاتمون، یعنی این پیشبینی رو داریم و این انتظار رو داریم که یک فرد، یک انسان بتونه دچار ادراک بشه، وجد داشته باشه و این مقاله رو تحت عنوان مقام شنیدن و گفتن رو به این دلیل انتخاب کردم که یک سری تعاریف اولیه، یک مفهوم اولیه رو براتون ارائه بکنم که در مقالات بعدی بتونم بقیه نکات رو توضیح بدم و تکمیل کنم آنچه که
در نظر داشتم برای شما ارائه بکنم. خب شروع کنیم به پرداختن به مقاله. گفتیم که عنوانش هست تفاوت مقام شنیدن و گفتن. وقتی که کلمه شنیدن رو مطرح میکنیم منظورمون اشاره تأکیدی روی آنچه که به ذهنمون میرسه که یعنی چیزی رو گوش بدیم و اصوات صوتی وجود داشته باشه نیست. یادتون باشه که توی مطالبی که ارائه میکنم من بعضی از لغات یا کلماتی که به کار میبرم رو حالتی داره که تعریفی رو پشتش مد نظرم هست. مثلا وقتی من میگم مقام شنیدن علاقه دارم که شما به مجموعه ای از ادراک و دریافت توجه کنید، یعنی دیدن رو هم جزو همین موضوع در نظر بگیرید، لمس کردن، بوییدن و یا هر نوع حالتی که در شما یک ادراکی به وجود بیاره. من اینو جمع‌بندی کردم، حالا به کنایه میگم شما دارید در حال شنیدن هستید، یعنی در حال ادراکید. و البته گفتن هم به همین شکله. منظورم اصواتی رو مطرح کردن نیست که شما صحبت بکنید، منظورم آن است که شما چجوری و به چه شکلی، به چه صورتی شما دارید ارائه ادراک خودتون رو میکنید. امیدوارم که این توضیح ابتدایی مثمر ثمر باشه. خب بپردازیم به مقاله. تفاوت مقام شنیدن و گفتن. هر ممکن الوجودی رابطه بین فضای بیشکل و فضای شکلی است. خب منظورم از فضای بیشکل فضای ذهن هر موجودی هست و فضای شکلی هم یعنی همین فضایی که ما هر روز باش روبرو هستیم که در اون فضا داریم زندگی میکنیم و ادراک میکنیم. این رابطه کمینه و بیشینه ای دارد. باز منظورم این هستش که بین فضای ذهنی و فضای ارائه‌مون انسان ها میتونن تقسیم بندی بشن و بعضی از افراد وجود دارن که میتونن به خوبی آنچه که ادراک کردن رو هم در فضای شکلی ارائه بکنن. منظور من از کمینه و بیشینه تاکید روی این مسئله است. ممکن الوجود بیان ممکن الوجد است. با توضیح قبلیم تکمیل میشه که وقتی من میگم ممکن الوجود تاکیدم روی مسئله وجد و دریافته. وجد حالت دریافت است. میزان دریافت و ادراک حد رابطه بین بیشکلی و باشکلی را تعیین میکند. آدمی که ممکن الوجود است از بیشکل وجد دارد و در فضای شکلی نمایش دارد که توضیحش رو قبلا ارائه کردم. مقام شنیدن مقام وجد، مقام دریافت و ادراک است. مقام گفتن مقام بیان و ابراز ادراک است. تمرکز در مقام شنیدن و گفتن آن دو را از وضع غیر فعال به درجه از فعال بودن میرساند. اینجا یک کلمه دیگه اضافه شد، تمرکز، که باش زیاد کار داریم. یعنی اگر شما با دقت و از روی دغدغه به این موضوع، یعنی به مسئله شنیدن و گفتن توجه بکنید، به واقع از یک وضعیت غیر فعال به مراتبی از فعال بودن دست پیدا میکنید. یعنی هم در ادراک مطالب پیشروی خواهید کرد و هم در ارائه اون به طور حتم میتونید ارائه بهتری رو داشته باشید. در این حال میزان دریافت و ادراک ارتقا می‌یابد و بیان شکلی آدمی دگرگون می‌شود. و حالا می‌خوایم یک نتیجه‌گیری کنیم از ارائه مقالمون و بگیم که پس مقام شنیدن مقام الهام است. کلمه رو ما باز در آینده باش کار داریم. و مقام گفتن مقام نبوت و رسالت است. می‌بینید که دیگه توی اون نتیجه‌گیری به حالتهای حدی داره اشاره میکنه. میگه اگر شما خوب کار بکنید و روی ادراک خودتون تمرکز داشته باشید،
حتی میتونید به بالاترین درجه درک برسید که اون الهامه، و یا در ارائه مطلبتون میتونید به مراتب دست پیدا بکنید که بتونید مطالب رو در قالب بهتری ارائه بکنید، بتونید اخباری که کسب کردید رو برای دیگران هم به شکل مؤثری ارائه بکنید. خب این مجموعه مطالبی بود که من برای مقاله اول در نظر گرفته بودم و میتونیم الان یک جمع‌بندی هم داشته باشیم که این جمع‌بندی کمک کنه برای جلسات بعدیمون. دغدغه من در نوشتن این مقاله به مسائل پایه برمیگرده، چیزی که من سالها باش درگیر هستم، مسئله بودن، درکی که از بودنم دارم و اینکه تو فضای شکلی که در اطرافم هست چجوری ارتباط برقرار میکنم. و همین دغدغه ها شاید باعث شد که این مقاله رو بنویسم و بگم که انسان رابط بین این دوتا فضاست، یک فضای بیشک یعنی یک فضای ذهنی و در طرف دیگه یک فضای شکلی که به نظر میرسه که ما بیشتر تو اون فضای شکلی زندانی هستیم و کمتر میریم به سمت فضای بیشکلی و اونجا وقت میگذاریم و سعی میکنیم که ارتباط برقرار بکنیم. و شاید این مقاله داره ما رو تشویق میکنه که وقت بیشتری روی مسئله دریافتمون بگذاریم، یعنی به ذهنمون بیشتر توجه بکنیم و شاید به این ترتیب در ارتباط برقرار کردنمون تو اون فضای شکلی هم به نتیجه های خوبی برسیم. امیدوارم که تونسته باشم که این مطالب اولیه رو به خوبی برای شما ارائه بکنم و دوست دارم که اگر نقطه نظری هم شما دارید اون رو در اختیار من بگذارید که توی مقالات بعدی یا در توضیحات بعدی که انشالله در خدمتتون خواهم بود بتونم بیشتر موضوع رو توسعه بدم و اگه گرهی هم وجود داره توی ارائه مطلبمون اونها رو هم برطرف کنیم. خب براتون آرزوی موفقیت میکنم و دعوتتون میکنم که به این آهنگ توجه کنید و دقت کنید که چطور رابطی بین فضای بیشکل و با شکل به حساب